ولی فقیه ارتجا و آخوند روحانی و تمامیت نظام فاسد آخوندی با این امید وارد برجام شدن که تحریم ها لغو بشه و با جذب سرمایه و آزاد شدن پول های مسدود شده راه نفسی برای بقای خودشون باز کنند. اما با خروج آمریکا از برجام در 18 اردیبهشت 97 این راه نفس در حال بسته شدن هست و رژیم آخوندی دوباره وارد فاز خفگی میشه. یک قلم بیش از 40 شرکت که بزرگترین قولهای نفتی، بیمه، حمل و نقل، هواپیمایی، خطوط کشتیرانی، ارتباطات و مخابرات، بانکها و نظایر اون معامله هاشون رو با رژیم یا قطع کردن یا به حالت تعلیق در آوردن. اجازه بدید به این سوال پاسخ بدیم، چون عده‌ای مطرح میکنن که تحریم ها به ضرر مردم ایران هست. باید سوال کرد آیا واقعا اینطور بود؟ آیا تحریم ها به نفع مردم ایرانه یا به ضرر مردم ایران؟ چند پیش همکارانمون قطعه رو تهیه کردند که به دلیل در واقع حساسیت این موضوع قصد داریم این رو یک بار دیگه براتون پخش کنیم. امیدواریم مورد توجهتون قرار بگیره. رئیس جمهور آمریکا اعلام کرد که با خروج آمریکا از برجام تمامی تحریم‌ها علیه رژیم ایران برمی‌گردد، اما همزمان اعلام کرد که در طرف مردم ایران خواهد ایستاد. بنابراین می‌خوایم ببینیم که آیا بازگشت تحریم‌ها بر زندگی مردم تأثیر می‌ذاره یا خیر. ابتدا ببینیم کدوم دسته از تحریم‌ها دوباره اعمال می‌شوند. یک، تحریم‌های نفتی. صادرات نفت رژیم ایران ظرف 6 ماه به کمتر از نصف، یعنی تقریباً روزانه 1 میلیون بشکه کاهش خواهد یافت. این تحریم‌ها همچنین شرکت ملی نفت ایران و شرکت ملی نفتکش ایران رو هم هدف قرار میدن. دو، تحریم‌های بخش مالی. کنگره آمریکا در سال 2012 بندی رو وارد اختیارات دفاع ملی کرد که بر اساس این قانون بانک‌های خارجی که با بانک مرکزی رژیم وارد معامله بشن با تحریم روبرو میشن. خب بعد از برجام این قانون لغو نشد، اما در عمل اجرا هم نمیشد. با خروج آمریکا از برجام این قانون دوباره فعال خواهد شد. و سه، برخی تحریم‌های دیگه‌ای که اعمال میشن از این قرارند. تحریم‌های مربوط به خرید و تهیه دلار آمریکا توسط دولت ایران. تحریم‌های مرتبط با تجارت ایران در زمینه طلا، نقره، پالادیوم و فلزات گرانبها. تحریم‌های مرتبط با خرید، ذخیره یا انتقال مستقیم یا غیر مستقیم گرافیت، مواد خام یا فلزات نیمه تمام شامل آلومینیوم، آهن، زغال سنگ و همچنین نرم افزار برای یک پارچه سازی پروسه‌های صنعتی. تحریم‌های مرتبط با صنعت ماشین سازی ایران. تحریم‌های مرتبط با اپراتورهای بندری، ناوگان دریایی و بخش‌های کشتی‌سازی شامل خطوط ناوگان دریایی رژیم و بخش‌های وابسته. این تحریم‌ها فروش، تأمین یا انتقال کالاهای کلیدی صنایع انرژی، کشتیرانی و کشتی‌سازی را به ایران و از ایران منع می‌کنند. این موارد از این پس تحریم خواهند شد: اجاره تانکر نفت به ایران، خدمات ثبت و ارائه پرچم کشورها به کشتی‌های ایرانی، تعمیر، بازرسی یا فروش قطعات به کشتی‌های ایرانی و فروش فراورده‌های نفتی مثل بنزین به ایران. بازگشت قانون آیسا نوع دیگه تحریم‌هایی است که اعمال میشه. قانون آیسا هر شرکتی که در صنایع نفت و گاز ایران بیش از 20 میلیون دلار سرمایه‌گذاری کنه رو تحریم میکنه و این باعث میشه که هیچ شرکتی در زمینه نفت و گاز ایران سرمایه گذاری نکنه. توتال و بریتیش پترولیوم که از قولهای نفتی دنیا هستند، از ترس مواجهه با این قانون از ادامه کار در ایران منصرف شدند. همچنین فهرست بلندی از افراد، نهادها و شرکتهای ایرانی و غیر ایرانی مثل بانکهای ملی و سپاه که در بعضی از فرمانهای اجرایی رئیس جمهور آمریکا به دلیل مرتبط بودن با فعالیت هسته‌ای در لیست سیاه وزارت دارایی آمریکا قرار گرفته بودند، به خاطر برجام تحریمشون تعلیق شده بود. ولی با لغو برجام امکان تحریم مجدد این افراد و شرکت‌ها هم وجود دارد.
در پاسخ به ادعای حامیان رژیم که میگن داروهای مردم جزء موارد تحریم قرار گرفتند، وزارت خارجه آمریکا در توییتی جواب داد که مواد غذایی و دارو شامل تحریم‌های ایالات متحده نبودند. برای پاسخ به این سوال که بازگشت این تحریم‌ها چه تأثیری بر زندگی مردم داره؟ باید اول ببینیم وقتی که این تحریم‌ها در سال 94 برداشته شد چه تغییری در زندگی مردم ایجاد شد؟ پول‌هایی که رژیم در این معامله گرفت کجا هزینه شد؟ و آیا وضع زندگی مردم بهتر شد یا نه؟ در ابتدای سال 94 قیمت دلار 2827 تومان بود، اما بعد از اجرای برجام قیمت دلار بیش از 2.5 برابر افزایش یافت و به همین میزان هم بر قیمت مایحتاج مردم اثر گذاشت. در آمار بیکاری نرخ بیکاران افزایش پیدا کرد و در بین جوانان تحصیل کرده به بیش از 35% رسیده. در بخش صنایع تعطیلی صنایع رشد خودش رو حفظ کرد، به نحوی که اکنون بیش از 70% صنایع تعطیل یا نیمه تعطیل شدند. بسیاری از کارگاه‌ها و کارخانه‌های شرکت‌های با سابقه در همین دوران لغو تحریم‌ها تعطیل شدند. از جمله داروگر، ارج، قند ورامین، چیتسازی ری، روغن نباتی قو و غیره. درصد فقر مطلق در ایران در همین دوران افزایش پیدا کرد، به نحوی که الان 33% مردم ایران فقیر مطلق محسوب میشن. رکود بی سابقه در بازار حاکم شد. به گفته مهره‌های رژیم تورم به 30 تا 40% رسیده. بعد از برجام 150 میلیارد دلار پول بلوکه شده رژیم آزاد شد. اما چرا هیچ تغییری در زندگی مردم ایجاد نشد؟ بخش عمده این پول تبدیل به بمب و موشک شد و تحویل بشار اسد، حزب الله لبنان و حوثی‌ها شده. در گام بعد رژیم بودجه نظامی و امنیتی خودش رو تا حد 40% بالا برد. دونالد ترامپ در این باره توییت کرد: بعد از امضای برجام رژیم بودجه نظامی خودش رو 40% بالا برده. مایک پومپو در این باره گفت: Remember, Iran advanced its march across the Middle East during the JCPOA. Qasem Soleimani has been playing with house money that has become blood money. پس می‌بینیم که سود لغو تحریم‌ها تنها به جیب ماشین ترور و سرکوب این رژیم می‌ریزه. بنابراین این تحریم‌ها نه تنها به ضرر مردم ایران نیست، بلکه دقیقاً به سود مردم ایرانه. چرا که حاکمیت آخوندی رو متزلزل کرده و ارگان‌های سرکوب این رژیم رو تضعیف خواهد کرد. این تضعیف سرنگونی رژیم آخوندی رو تسریع می‌کند.